سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با هم دیگه چیکن کاری یا کاری مرغ درست کنیم. اگه تا الان چنل رو سابسکرایب نکردین لطفاً حتما این کارو بکنین چون من به حمایتتون احتیاج دارم. مواد لازم کاری رو اینجا دارین میبینین و مثل همیشه هم ترجمه‌ش رو براتون تو دسکریپشن یا همون توضیحات گذاشتم. خب بریم شروع کنیم. فیله‌های مرغی که دارین حدود 2 سانت اینا رو ببرینشون، یعنی تقریبا هر فیله حدود 4-5 تیکه میشه. بذارینشون توی بشقاب چون میخوایم اول مرغا رو با پودر کاری حدود 1/3 پودر کاری که داریم مرینیت بکنیم. این کاسه و قاشق خیلی خوشگلم که میبینین دست منه از کارهای زرکه که بعداً تو اینستاگرامم تگشون میکنم. اینا رو حسابی مرینیت بکنین، بذارینشون کنار تا بقیه کارامون رو انجام بدیم. پیازی رو که دارین نگینی خورد کنین، سعی کنین کاملا ریزش بکنین که خیلی تو غذامون پیدا نباشه. پس حسابی ریز خوردش بکنین، بعد میریزیمش توی کاسه و میذاریمش کنار. پیازی هم که استفاده میکنین بهتر پیاز سفید یا زرد باشه و درشت هم باشه اندازش. قارچا رو اسلایس بکنین. اسلایساتون نه خیلی باریک باشه نه هم خیلی ضخیم باشه، برای اینکه میخوایم یه کوچولو زیر دندونتون بیاد. اینم بذارینش توی کاسه و کنار. 2 حبه سیر داریم. حبه سیرا هم میتونین خورد بکنین، هم اگر سیر له کن دارین میتونین از سیر له کن استفاده کنین. خیلی هم خوبه اگر کسی حساسیت داشته باشه تو غذا به سیر، خیلی زیر دندونش نمیاد. اینا رو هم بریزین توی ظرف و بذارینش کنار. حالا بریم شروع کنیم. روغن بریزین توی قابلمه. الان میخوایم مرغایی رو که قبلا مرینیت کرده بودیم توی روغن و کره سرخشون بکنیم. یه کوچولو میخوایم تفتشون بدیم. این کارم باعث میشه که کره‌تون نسوزه وقتی کره و روغن رو با هم میریزیم. پس مرغا رو بریزین داخل قابلمه، فقط یه کوچولو اونا رو تفت بدین. نمیخوایم کامل مرغا بپزه، فقط تا حدی که یه بخشایی از مرغ، نگاه کنین توی تصویر، پخته باشه، یه بخشش هنوز صورتی رنگه. همینقدر که تفت خورد از روغنتون خارجش کنین، بذارینش توی ظرف یا بشقاب، هر چیزی که دوست دارین بذارینش کنار. سعی کنین روغنش هم بگیرین تا جایی که میتونین. من دارم از یک کفگیر استفاده میکنم که روغن مرغا رو بگیرم. یه کوچولوی دیگه روغن اضافه بکنین. پیازا رو به روغن اضافه کنین. یه ذره همش بزنین، یه تفت کوچولو. بعدش میخوایم سیر رو بهش اضافه کنیم. بازم یه تفت کوچولو میدیم. اینجام نمیخوایم پیاز و سیر رنگ بگیره، فقط میخوایم یه کوچولو نرم بشه. همین که نرم شد زردچوبه رو بهش اضافه کنین. زیادم نزنین چون نمیخوایم رنگش تحت تاثیر قرار بده کاری رو. زردچوبه هم که سرخ شد ادویه کاری و ادویه‌های دیگر رو اضافه کنین. حسابی تفتش بدین. از کجا بفهمیم حاضر شده؟ وقتی بوی خیلی خیلی عالی کاری تو آشپزخونه‌تون پخش شد، حالا مرغایی رو که تفت داده بودین برگردونین توی قابلمه. یه همه کوچولو بهش بزنین. خب حالا آب مرغ یا همون عصاره مرغی که دارین بهش اضافه بکنین. همش بزنین. یه مقداری هم میتونین از آب کتری، آب جوش بهش اضافه بکنین. خیلی زیاد اضافه نکنین. درشو بذارین یه نیم ساعتی بپزه تا مرغا کامل پخته بشه. بعد که پخت قارچ رو بهش اضافه کنین. قارچ رو دیرتر اضافه میکنین به خاطر اینکه نمیخوایم قارچ خیلی له بشه. میخوایم یه کوچولو تو کاری زیر دندونتون هم بیاد. همش بزنین، دوباره درشو بذارین. بعد 2 قاشق آرد با شیر سرد، شیر کوچولو کوچولو بهش اضافه بکنین که آردتون گوله نشه. تو این تایم هم قارچ داره یکم نرم میشه. همینطوری ریز ریز شیر سرد اضافه کنین. بعد بریزینش توی خورشت کاری. وقتی که ریختین کامل هم بزنین که یک دست بشه. خیلی زودم یه کوچولو قوام میگیره و غلظتش بیشتر میشه. درشو بذارین تا دوباره یه ذره با حرارت متوسط بجوشه. الان که دیگه کاملا غلیظ شد، به غلظتی که میخوایم رسید، نخود فرنگی رو اضافه میکنیم. چون نخود فرنگی کنسروی من آخر سر میریزم که له نشه.
همش بزنین، درشو بذارین دوباره یه کوچولو جوش بخوره. الان وقت ریختن خامه است. زیر حرارت رو کم بکنین. خامه رو اضافه کنین. کامل باید هم بزنین. حرارت هم همونجور که گفتم کم باشه که خامه‌تون نبره. کامل هم بزنین تا کامل پخش بشه و یک دست بشه و یه کاری کریمی داشته باشین. الان بچشینش، اگه دوست داشتین نمک و فلفل بهش اضافه کنین. یه کاریه به همین خوشمزگی و همینقدر راحت میتونین درست کنین و لذت ببرین. در کنار خانواده نوش جان کنین. اگه دوست داشتین لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. اینم آدرس اینستاگرامه که میتونین حتما برین کارهای خوشگل زرک که اینجا من ادویه ها رو توش گذاشتم، قاشق، سینی و کاسه های خوشگلشون رو اونجا ببینین. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشین و لذت برده باشین. درست کنین، در کنار هم میل کنین و کلی کیف کنین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.